همه چی از اینجا شروع شد. ایده ساخت تراکتورهای جدید، تراکتور واترپروف 470 مخصوص شالیزارهای برنج. تراکتور ویژه شالیزارهای کشت برنج 45 اسب بخار قدرت، ضدآب و آیرودینامیک طراحی شده، قادر در کلیه مراحل کاشت برداشت برنج مورد استفاده قرار بگیره. کارخانه تراکتورسازی ارومیه با این تولید به عنوان نخستین واحد تولید تراکتورهای شالیزارهای برنج در خاورمیانه به شمار میره. در این خط تولید کاملا ایرانی قادریم سالانه 2500 دستگاه تراکتور مخصوص شالیزارهای برنج تولید کنیم. محصولی که استانداردهای گواهی آزمون تست و تایید نوع را کسب کرده و به لحاظ زیست محیطی هم جزو محصولات دوستدار طبیعت به شمار میره. با ورود تراکتورهای ارومیه علاوه بر جلوگیری از خروج ارز، کشور در این محصول هم به خودکفایی 100% رسید. عملا با این تولید جزو 10 کشور صاحب این فناوری در جهان و یکی از 3 کشور برتر آسیا در تولید تراکتور مخصوص شالیزار برنج شدیم. نمونه خارجی این محصول 2 برابر تولید ایرانی قیمت داره که با توجه به ارائه خدمات پس از فروش این تراکتور در 220 شهر کشور گزینه برتر در انتخاب کشاورزان خواهد بود. در کارخانه تراکتورسازی ارومیه علاوه بر تولید این محصول، مدل‌های 950 و 938 مخصوص اراضی زراعی و باغی هم تولید میشه. فرشاد دیوا مقدم، خبرگزاری صدا و سیما ارومیه.